با اشتراک هزاران تن از باشندگان شهر کابل صبح روز جمعه از روز جهانی قدس بزرگداشت شد. هدف از این گردمایی اعلام حمایت از مردم فلسطین در برابر جنایت رژیم اسرائیل عنوان می شود. شماری از عالمان دین که در این گردمایی اشتراک کرده بودند می گویند که درد مردم فلسطین درد مشترک تمام مسلمانان جهان است و روز جهانی قدس روز وعده بیداری و یک پارچگی جهان اسلام در برابر جنایات اسرائیل می باشد. برادران و خواهران فلسطینی، همونطوری که شما در صحنه هستید و حضور جدی دارید و سالهای متمادی هست که در برابر دشمن مشترک اسلام قربانی دادید، خون دادید و همچنان میدهید، ما در کنار شما هستیم با عنوان جزو پیکره امت اسلامی به حمایت از شما امروز در صحنه حضور پیدا کردیم و این روز بزرگ و وحدت طلبانه را که مایه اخوت و وحدت و صمیمیت بین مسلمانان هست، هر لحظه و آن دسیسه ها و توطئه های دشمنان اسلام و صهیونیسم بین المللی و اسرائیل غاصب را نقش براب کنیم. علمای دین که در این گردمایی اشتراک کرده اند می گویند جهان اسلام در برابر توطئه شماری از کشورهای جهان قرار گرفته و افغانستان نیز قربانی امین توطئه ها شده است. آنان می گویند این کشورها با ایجاد گروه تروریستی به نام اسلام در صدد بدنام کردن اسلام هستند و هزاران جنایت را زیر نام اسلام انجام می دهند. مشکلات و معضلات را که امروز در سرزمین افغانستان به وجود آوردن، اینها در راستای خواست استکبار جهانی است و برای ضربه زدن به امت مسلمه و در رأس قضایا بحث فلسطین و سرزمین اشغالی فلسطین و قبله اول مسلمین قدس شریف است. اون کسانی که تحت عنوان دولت اسلامی اما در رأس آنها صهیونیسم بین المللی قرار دارند، امروز در برابر مسلمانان دسیسه می کنند و توطئه می چینند و خاطر اینکه نام اسلام را توسط همون بیگانگان و مزدوران خود بد کنند، با خشونت هایی که انجام می دهند نام مسلمان ها را، نام اسلام را، نام دین را بد کنند و خشین در دنیا معرفی بکنند و از اون طرف جلوی توسعه و گسترش اسلام را بگیرند. این علمای دین حمایت از نیروهای امنیتی کشور را برای نجات افغانستان از توطئه ضروری می دانند و از مردم می خواهند که از نیروهای امنیتی خود دفاع و حمایت کنند. از حکومت افغانستان با وصف این که مشکلات متعدد سیاسی، فرهنگی، اعتقادی و اقتصادی دارد جدا حمایت می کنیم و از مردم افغانستان هم جدا می خواهیم که در برابر همه دشمنان افغانستان بیستن و از این دولت و حکومت و نهادهای امنیتی، اردوی ملی، پلیس ملی، امنیت ملی و نیروهای مختلفی این حکومت و دولت حمایت بکنند تا با اصلاحاتی که لازم است در این دولت ایجاد شود، این دولت قدرتمند شود و در راستای تأمین امنیت و ثبات افغانستان اثرگذار عمل بکند. جمعه آخر ماه مبارک رمضان به عنوان روز جهانی قدس و روز حمایت از مبارزات مردم فلسطین در برابر اشغالگران رژیم اسرائیل نامگذاری شده است. از این روز امساله از سوی مسلمانان در سراسر دنیا با برگزاری گردمایی‌های بزرگ گرامی داشت می شود.